سلام دوستان عزیزم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. به کانال بافتنی با مینا خوش اومدید. دوستان عزیز، این هفته براتون این سارافون رو آماده کردم که مناسب سن 1 سال هستش و از بافت ستاره‌ای برای قسمت بالای لباس استفاده کردم و قسمت پایین لباس هم به صورت بافت ساده هستش و به صورت چیندار یه حاشیه رو براش بافتم. از 3 تا دکمه استفاده کردم و از 2 تا کلوف مارک کارتوپو که 100 گرمی هستش استفاده کردم که یکم از نخ مونده و همچنین میل شماره 3.5 استفاده کردم که برای این قسمت من از این قسمت یعنی شروع کردم به بافت و این 2 تا تیکه ها رو با هم یکی کردم این قسمت رو و بعد دور تا دور رو دونه گرفتم و بافتم که بافت این رو هم توی ویدیو براتون توضیح دادم. ببینید بافت به این صورت هستش، بافت ساده ای هست و من الان اندازه ها رو بهتون میگم. از قسمت سرشونه تا انتهای کار تقریبا 38 سانتی متر شده و از این قسمت تقریبا 27 از اینجایی که کردم 26.5 سانتی متر هستش و امیدوارم که از این باف خوشتون بیاد، لذت ببرید و عضو کانالم بشید. اگر آماده هستید بافت لباس رو با هم شروع میکنیم. دوستان عزیز، ببینید برای این سارافون قسمت جلوش از 2 تا تکه تشکیل شده که من یه تکش رو بافتم. ببینید میخوام از این مدل استفاده کنم. این مدل اسمش هست مدل ستاره‌ای که مدل ساده‌ای هستش و در عین حال زیبا. ببینید این مدل به این صورت هستش که از 2 رج تشکیل شده و یک رجش هم رج رو هستش و مدل رو ما رج زیر میزنیم. خب فقط مثلا رج بعدش که رج سوم هستش میخوایم مدل رو بزنیم یه جابجایی داره. نگاه کنید این مدل به همین صورت صاف بالا نرفته، به این شکل هستش. خب یعنی الان ببینید قسمت اول که مدل رو زدیم رج بعد جابجا شده. اینجا ببینید یه مدل این قسمت هست، یه دونه این قسمت و بعد این مدل یه دونه وسط اینا افتاده. ببینید به این صورت هستش. و برای حاشیه لباس که میخوام دکمه رو اینجا قرار بدم، من از یک نوع بافت کشباف استفاده کردم که شما میتونید کشباف ساده هم استفاده بکنید. خب الان این تکه‌ای هستش که جا دکمه نمیخوره و قرار هستش که دکمه ها رو روی این من بدوزم. 3 تا دکمه استفاده میکنیم، یکی اینجا، یکی این قسمت و یکی هم این بالا. از 3 تا دکمه استفاده کردیم. اینم مدلمون هستش و الان بافت رو با هم شروع میکنیم. خب برای این بافت تکه بعدی رو که میخوایم ببافیم 47 دونه سر بندازید. خب فقط یادتون باشه این تکه ها قرینه هم هستن. ببینید الان مثلا اینجا کشباف هستش، خب این سمت مدل هست. الان من اینجا مدل رو میندازم 40 تا دونه رو از رو می بافم. پس اولین رج به این صورت هستش که میایم 40 تا دونه رو از رو می بافیم. استثناء رج اول دونه اول رو هم ببافید از رو. خب این 40 تا دونه رو از رو به این شکل می بافیم. این 40 تا دونه رو من از رو می بافم تا برسم به این هفتای حاشیه. خب این 40 تا دونه رو من از رو بافتم و رسیدم به این 7 دونه حاشیه که باید کشباف ببافیم. خب این رجی هستش که از روه دیگه. خب کشبافی که میخوایم ببافیم یک دونه از زیر ببافید، یک دونه از رو، 2 تا، یه دونه از زیر، یه دونه از رو، یک دونه از زیر، یه دونه از رو و دونه آخر رو هم از زیر ببافید. خب پس رج رو
40 تا دونه از رو بافته شد. کشباف هم کشباف به صورت نرمال و ساده بافتیم. خب حالا رجی که رج زیر هستش و مدل ستاره‌ای رو میخوایم بزنیم و گفتم که یه نوع کشبافی هستش که میخوام بهتون توضیح بدم. به این صورت هستش دوستان. ببینید دونه اول رو در بیارید. خب دونه بعد دونه زیر هستش. خب نختون رو زیر نگه دارید و دونه زیر رو به این صورت نبافته وارد میل بکنید و بعد نخ رو بیارید رو و دونه رو ببافید. دوباره نخ رو ببرید زیر، دونه زیر رو به این صورت نبافته از میل خارج کنید. دونه رو ببافید. اینطوری این دونه هامون برجسته به نظر میرسه کشبافمون. اگرم خواستید میتونید کشباف ساده ببافید، ولی خب اینم کشباف قشنگیه و راحت هم هستش. خب بعد الان ببینید چند تا شده؟ 1 2 3 4 5 6 7. این 7 تای حاشیه به این صورت بافته میشه. یه بار دیگه بشمارم 1 2 3 4 5 6 7. خب الان این 40 تا دونه هستش که به رج زیر رسیده. من میخوایم مدل ستاره ایمون رو بزنیم به این صورت دوستان. 3 تا دونه رو از همون ابتدا شروع میکنیم. 3 تا دونه رو با هم دیگه اینطوری میگیریم. 1 2 3. خب با هم میگیریم و یک دونه در میاریم. چون رج اوله یک کمی مثلا سفت و اینا هستش و این رجای بعد آسونه. به این صورت یک دونه در میاریم. خب بعد یه دونه ژوته میزنیم و یه دونه دیگه از همون جا میکشیم بیرون. رج اوله به این شکل هستش. خب یعنی ما 3 تا دونه رو تبدیل دوباره کردیم به 3 تا دونه، یعنی اینکه هیچ تغییری نکرده این دونمون، فقط مدلش عوض شده و یعنی همون 3 تا دونه هستش. خب بعد یه دونه رو زیر میبافیم به این صورت. بعد دوباره تکرار میکنیم. 3 تا دونه رو با هم میگیریم به این صورت، یک دونه در میاریم، یه ژوته میزنیم و یه دونه دیگه در میاریم تا انتها به همین شکل هستش. دوباره یه دونه زیر میبافیم. این رج رو من تا آخر براتون میبافم. ستاره به این صورت، یه ژوته. یعنی 3 تا دونه ما کم و زیاد نشده، فقط مدلش عوض شده. یه دونه از زیر میبافیم. 3 تا دونه به این صورت. ببینید مدل ستاره‌ای مدلی هستش که به نظر خیلی سخت میاد مثلا وقتی نگاه میکنیم، ولی در عین حال ساده هستش و کلا از 2 رج تشکیل شده. یه رجش هم که از روه و مدل شیکی هم هست. خب این ستاره بافتم. یه دونه از زیر، دوباره این ستاره با هم میگیریم، یه دونه رو ژوته میزنیم و بعد به این صورت تا انتها این شکلیه. خب تا انتها این شکلی هستش. من اینو میبافم. خب ببینید الان به قسمت آخر رسیدیم. خب قسمت آخر هم ببینید الان 4 تا دونه مونده. خب این 3 تا دونه آخر رو الان من یه دونه رو از زیر بافتم، به این 3 تا رسیدم. این 3 تا رو با هم دیگه به این شکل میگیریم، یه ژوته و یک دونه دیگه میبافیم و بعد دونه آخر رو هم از زیر میبافیم به این شکل. حالا رسیدیم به رج رو. رج رو تمام دونه ها رو از رو میبافیم و کشبافمون رو هم به شکل ساده میبافیم. فقط حواستون باشه وقتی که اینجا دارید میبافید، خب این سه تاها که با هم هست یکم کنار هم قرار گرفته. خب حواستون باشه که اینا رو یه دفعه با هم دیگه نبافید، تک تک، چون
به هم دیگه نزدیک هستن این سه تا دونه امکان داره که آدم اشتباه بکنه. به خاطر همین باید این قسمت ها رو ببینید. الان این دو تا دونه رو انگاری که روی هم دیگه قرار گرفته، حواستون باشه تو قسمت رو بافتن. خب همه این دونه ها رو من از رو می بافم. کش بافم که رسیدم کش باف ساده هست قسمت رو. مثلا زیر و زیر ببافید، رو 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 ببافید. دوستان رج رو همونطوری که بهتون گفتم بافتم بدون هیچ تغییری و الان رسیدم به رج زیر و میخوام مدلم رو بزنم و همچنین میخوام این قسمت جا دکمه هم بزنم. خب اولین دونه رو در میارم، نبافته وارد میل میکنم. خب الان این دونه من دونه زیر هستش. ببینید دونه من دونه زیر هست. نخ رو زیر قرار میدم و این رو نبافته وارد میل میکنم. دونه بعدی دونه رو هست، بافتمش و بعد 1 2 3 تا دونه رو که بافتم میام دونه چهارم و پنجم رو با هم دیگه کور میکنم. میخوام اینجا جا دکمه بزنم. خب دونه چهارم و پنجم رو با هم کور میکنم و بعد یک ژوته میزنم. دونه بعدی از زیر هستش، این رو نبافته وارد میل میکنم. دونه بعد از رو هست. ببینید 1 2 3 4 5 6 7. خب اولین جا دکمه رو زدم، مدل کش بافم رو هم انجام دادم. خب دوستان اینجا ببینید این مدلی که کنار کشباف قرار گرفته باعث میشه که این کشباف ما یک کمی کوتاه‌تر در انتها یکم کوتاه‌تر به نظر برسه. خب من این قسمت هایی که اینجا علامت زدم، خب 2 دفعه من یه تکنیکی رو اینجا پیاده کردم که بهش میگن رفت و برگشت، که باعث میشه که این رجامون اینجا بیشتر از این قسمت باشه و ببینید اصلا مشخص هم نشده کاری که انجام دادیم. همینطور این کشباف صاف رفته بالا و اصلا مشخص نیستش که رجها بیشتر هست. خب الان من اینو براتون توضیح میدم. خب بعد از اینکه جا دکمه رو زدید، این 7 دونه رو به اون روش که گفتم بافتید، الان اینو انجام بدید، این تکنیک رو انجام بدید. این دونه دونه زیر هستش، نخ رو زیر نگه دارید، این دونه رو بندازید روی این میل و بعد نخ رو بیارید سمت خودتون، دوباره دونه رو وارد میلی بود خودش بکنید به این صورت. یعنی نمی بافید، فقط این نخ رو ببینید پشت این دونه قرار دادم و بعد برگردید. برمیگردم این دونه زیر رو از زیر می بافم، دونه رو رو از رو می بافم و این که جا دکمه هم زدم از زیر رو، یعنی کش بافم رو می بافم دیگه، زیر رو و دونه آخر از زیر بافته میشه. خب الان من یه رج اینجا اضافه تر بافتم دیگه. دونه اول رو در میارم، دوباره من رج زیر رسیدم، باید کش بافم رو به اون صورتی که گفتم توضیح دادم ببافید. نخ رو زیر نگه دارید، این نبافته وارد میل میشه و بعد دونه بعدی از رو هست، از رو می بافم، دونه بعدی از زیر نبافته وارد میل میشه، دونه بعدی از رو می بافم، 1 2 3 4 5، دونه بعدی از زیر هست نبافته وارد میل میشه و دونه آخر که برای بافت کش بافمون هست از رو هست. الان من 7 رو بافتم، 2 3 4 5 6 7 و رسیدم به این دونه‌ای که نخ رو رد کرده بودم. ببینید اینجا این نخ همون نخیه که من رد کردم. این رو به این صورت بندازید روی میل و بعد این نخ و دونش رو با هم از زیر ببافید. هیچ تغییری نکرد تو بافت گندمیمون، فقط اینجا یه رجی اضافه شد.
باید ما نگاه بکنیم که چند بار باید این کار رو انجام بدیم. من مثلا توی این قسمت دیدم که مثلا یه مقداری کوتاه به نظر میرسه، 2 دفعه این کار رو انجام دادم، یه چند رشته دیگه بافتم و بعد این کار رو انجام دادم. اینجا علامت زدم. خب الان اولین بار این رو انجام دادیم، جا دکمه رو هم زدیم و الان باید جابجایی مدلمون رو انجام بدیم. برای اینکه بهتر متوجه بشید من این رو با یه رنگ روشن بافتم و توی این بافت بهتون توضیح میدم. خب شما برای اینکه مدل رو بخواید جابجا بکنید باید اول بیاید این دونه‌ای که به صورت گندمی بالا رفته، یعنی دونه‌ای هستش که تکه و از زیر بافتیم. خب الان باید این دونه سمت چپ و راست این رو با هم بگیرید. این 3 تا رو یعنی باید با هم بگیرید. ببینید این 3 تا با هم دیگه بافته میشه. ببخشید این 3 تا با هم دیگه بافته میشه به این صورت. پس دونه گندمی وسط رو پیدا باید بکنیم. الان ببینید دونه گندمی که اینجا هست اینه، این قسمت اینه، ببینید این هستش، یعنی باید دونه سمت چپ و راستش رو با هم، این 3 تا با هم دیگه بشه. خب پس این دونه از زیر بافته میشه، این 3 تا هستش که باید الان با هم دیگه به این شکل بافته بشه. یه دونه میبافم، یه دونه ژوته میزنم و یه دونه دیگه میبافم. 3 تا دونه دوباره تبدیل به 3 تا میشه. یعنی مدلمون تغییری نکرده، همونه، فقط الان اینجا وسط انداختم. بعد دوباره یه دونه باید از زیر ببافیم و بعد مدلمون رو دوباره بزنیم. ببینید این دونه دونه ای هستش که وسط دونه سمت چپ و راستش رو با هم میگیریم. فقط اون اولشه که باید نگاه بکنید درست که در بیاد، تا انتها درست بالا میره. نگاه کنید اینطوری در میارم به این صورت و بعد دونه بعد از زیر بافته میشه. تا انتها این رو ادامه میدیم. این 3 تا رو با هم میگیریم به این صورت، بعد خارج میکنیم. دونه بعد از زیر، ببینید دونه سمت چپ و راست گندمی وسط، این 3 تا با هم دیگه. من این رو تا انتها به همین شکل میبافم. این رو تا انتها به همین شکل میبافم. بعد رج بعد که رج رو هستش رو هم میبافم. رج رو خب هیچ تغییری نباید بکنه، دونه ها رو همه رو از رو میبافم و کشبافم رو هم به شکل کشباف ساده، یه دونه زیر یه دونه رو میبافم و بعد رج بعد که از زیر هستش دوباره بهتون مدل رو نشون میدم. خب من رج رو بافتم، دوباره رسیدم به رج زیر. دوستان ببینید دیگه از این به بعد تکرار هستش و من دارم الان این رج رو هم براتون میبافم که بهتر دستتون بیاد که چه کار بکنید. خب دوباره رسیدیم به این 7 دونه کشباف. دونه اول رو در میارم، دونه دوم از زیر هستش، نخ از زیر، نبافته وارد میل میشه. دونه بعد از رو، دونه بعد از زیر، نبافته وارد میل میشه. فقط نخ باید از زیر باشه. این از رو، نبافته وارد میل میشه. ببینید اینجا هم جا دکمه زدیم. ببینید قشنگ جا دکمه‌ای که زدیم بین این دوتا گندمی ها قرار گرفته و اصلا بافتمون رو بد نکرده نماشو. خب بعد اینم از رو میبافیم. 1 2 3 4 5 6 7 تا. این 7 دونمون. خب الان باید دوباره مدلمون رو بزنیم دیگه. خب مدلمون دقیقا میشه مدلی که رج اول انجام داده بودیم. حالا طبق اون چیزی که من گفتم گندمی وسط رو پیدا میکنیم که صاف بالا رفته. الان گندمی وسط اینه دیگه، ببینید
گندمی وسط این هستش. باید پس دونه سمت چپ و راستش رو با هم بگیریم، یعنی دقیقاً مثل رج اول که بعد از 7 دونه حاشیه شروع کردیم به مدل زدن. خب این 3 تا رو میگیریم، بعد دیگه اینا هی تکرار میشه. یه ژوته میزنم و بعد میبافم. دوباره یه دونه از زیر، اینجا رو ببینید، این دونه وسط که گندمی صاف رفته بالا، بعد یه دونه این سمت یه دونه این سمت رو با هم میگیریم و مدلمون رو میزنیم به این صورت. خب این هم از زیر، دوباره این 3 تا، دوباره یه دونه از زیر، این 3 تا با هم. خب این تا انتها به همین شکل هست. رجهای رو هم هیچ تغییری نمیکنه، میبافیم تا برسیم به جادکمه دوم. به جادکمه دوم که رسیدیم دوباره رج رفت و برگشت و یک بار دیگه من انجام میدم. خب الان باید جادکمه دوم رو بزنید. ببینید جادکمه اول این قسمت هستش، اینجا من الان سانت میزنم براتون. ببینید از این قسمت تا پایین کلا 5 سانتی متر شده. خب وقتی که 5 سانتی متر شد شما دومین جادکمه رو بزنید. دومین جادکمه هم دقیقا مثل جادکمه اول باید زده بشه. دونه اول رو در بیارید، دونه دوم نبافته وارد میل میشه، دونه سوم رو ببافید. خب بعد دونه چهارم و پنجم رو با هم یکی بکنید و بعد یک ژوته بزنید اینجا. دونه آخر، دونه بعدی از زیر هستش، نبافته وارد میل میشه و دونه بعدی رو هستش. ما الان این 7 دونه رو به این شکل بافتیم و اینجا باید رفت و برگشت رو هم انجام بدیم. ببینید نخ رو بندازید زیر، این دونه از زیر هستش، در بیارید، نخ رو بیارید سمت خودتون، دوباره دونه رو توی میل خودش برگردونید و بعد برگردید. خب دونه بعد از زیر هست، ببافید. دونه بعد از رو هست، دونه‌ای که برای جادکمه زدیم زیر، رو کشبافمون رو میبافیم، رو و دونه آخر از زیر هست. خب بعد خب رسیدیم به رج زیر. الان دونه اول رو در میارم، دونه بعدی نبافته وارد میل میشه، دونه بعد از رو بافته میشه، دونه بعد از زیر نبافته وارد میل میشه، دونه بعد از رو هست، دونه بعد از زیر وارد میل میشه، دونه بعد از رو هستش. این 7 دونه رو من بافتم و رسیدم به اون دونه‌ای که نخ رو رد کرده بودم. خب بعد دوباره این رو، این همون نخیه که رد کرده بودم، میندازم روی میل به این صورت و بعد دوتاش رو با هم دیگه از زیر میبافم به این شکل میبافم و بعد الان دوباره باید مدلمون رو بندازیم دیگه. نگاه میکنیم ببینید این دونه‌ای هستش که وسط گندمی بالا رفته، پس این 3 تا اینو این باید با هم دیگه بافته بشه، درسته؟ این رو هم پس از زیر میبافم و بعد این 3 تا رو با هم دیگه میگیرم، یک دونه اینطوری میزنم ژوته و بعد یه دونه دیگه میبافم به این شکل. خب الان این رج رو من میبافم، رج بعد رو از رو میبافم و بعد باید حلقه آستینمون رو در بیاریم.
دوستان الان رسیدیم به رج رو که من گفتم رج رو باید ببافیم و بعد حلقه آستین بزنیم. نیازی نیستش باید همینجا که رسیدیم به رج رو حلقه آستینمون رو بزنیم. حلقه آستین رو به این صورت میزنیم که 4 تا دونه باید ما اینجا کم بکنیم. 2 تا یکی میکنیم، این اولین دونه‌ای که کم کردیم. خب بعد این رو میندازم روی میل، دوباره این رو با این میگیرم، این میشه 2 تا دونه، یعنی به شکل ساده دیگه 2 تا یکی میکنیم. 2 تا، الان این 3 تا، این و این رو هم با هم دیگه میگیرم، میشه 4 تا. خب 4 تا دونه رو من کور کردم و بعد رج رو هستیم. رج رو میبافم. خب رج رو میبافم، میرسم به کشباف. کشبافم هم به شکل ساده یک دونه زیر یه دونه رو میبافم، میرسم به رج زیر. خب الان رسیدیم به رج زیر. رج زیر رو هم میبافیم. اینجا کشباف هستش، این رو نبافته وارد میل میکنیم، از زیر دونه رو میبافم، دونه زیر نبافته، دونه رو میبافم، دونه زیر نبافته وارد میل میشه، دونه رو از رو. و بعد الان میرسیم به مدلمون. ببینید الان این مثل رج اولیه که شروع کرده بودیم. این 3 تا رو با هم میگیرم، دونه زیر رو میبافم، دوباره این 3 تا با هم، یک ژوته. ببینید جا دکمه دوم اینجا هستش. خب این رو من میبافم تا میرسم به این قسمت. الان من تا اینجا بافتم. خب بعد 3 تا رو به این شکل در آوردم، یه دونه از زیر. الان 4 تا دونه دارم. این 3 تا رو هم با هم دیگه میگیرم دوستان، به این شکل یک دونه ژوته میزنم و یه دونه دیگه میبافم. خب الان من یه دونه تک دارم. خب این دونه رو این قسمت نبافته وارد میل بکنید، نبافته وارد میل بکنید و رج بعد که رج از رو هستش یک دونه باید برای حلقه آستین کم بکنید. این رو من نبافته وارد میل کردم که اینجا قشنگتر در بیادش برای حلقه آستین. و بعد این دوتا رو با هم دیگه به این شکل، در نمیاد چرا، به این شکل نگاه کنید، بگیرید و کور بکنید، به این شکل در میادش. و بعد این رج رو باید ببافید. خب من رج رو میبافم. خب رج رو بافتم، رسیدم دوباره به رج زیر. دوباره رج زیر رو به این شکل میبافم، رو دونه زیر نبافته، رو دونه زیر نبافته، رو. خب 1 2 3 4 5 6 7، این 7 دونه حاشیه. رسیدیم به دونه مدلمون. ببینید الان باید مثل رج سوم عمل بکنیم دیگه. خب این دونه وسط هست، درسته؟ پس دونه سمت چپ و راستش باید اینطوری بافته بشه. بعد این دوتا پس از زیر هست، این 3 تا رو با هم میگیریم، میبافیم، یه دونه از زیر، دوباره این 3 تا با هم گرفته میشه، 1 2 3، به این شکل. من این رو میبافم تا برسم به اینجا. خب الان به انتهای کار داریم میرسیم. خب 3 تا رو به این صورت بافتم، یه دونه زیر، دوباره این 3 تا با هم بافته میشه، یه دونه ژوته میزنم، یه دونه دیگه در میارم به این شکل. و بعد الان 2 تا دونه اینجا مونده دیگه. خب این دونه رو میبافم، این دونه رو نمیبافم
چون میخوام رج بعد یه دونه دیگه کور بکنم برای حلقه آستین و دیگه کور کردنمون تموم میشه. یعنی کلا ببینید یه بار یه 4 تایی کور کردم، بعد دوباره یه دونه ای کور کردم، الانم یه دونه دیگه باید کور بکنم. به این شکل کور میکنم. این دونه رو نمیبافم که این حاشیه‌مون به این شکل در بیاد. و بعد دیگه کور کردن برای حلقه آستین نداریم. یه تعداد رجی من میبافم، به همین صورت میبافم و بعد بهتون میگم که چقدر بافتم. خب الان من اینقدر بافتم، این رو سانت میزنم بهتون میگم که باید الان دوباره سومین جا دکمه و آخرین جا دکمه رو بزنید. 8 سانتی متر هستش. 8 سانتی متر که شد، اینجا جا دکمه رو دقیقا مثل همین جا دکمه‌ای که اینجا زدیم، اینجا رو یه جا دکمه باز میکنیم و مدلمون رو میبافیم. یه چند رجی میبافیم و بعد باید براتون توضیح بدم که حلقه برای یقه رو باید چطوری بندازید. خب الان من یه چند رج میبافم. خب الان من سومی جا دکمه رو هم زدم و 2 تا رج بافتم. الان بهتون میگم که چند سانتی متر شده. ببینید تقریبا به 10 سانتی متر نزدیک هستش. خب اینقدر که شد باید بیاید برای یقه این کار رو انجام بدید. ببینید ابتدا الان 40 ببینید این قسمت یه بار یه 4 تا کم کردیم، 2 تا هم یکی، 6 تا کم کردیم، کلا 47 تا دونه داشتیم، 6 تا کم کردیم، الان 41 دونه روی میل هستش. خب از این 41 دونه 12 تا دونش رو من یک دفعه کور میکنم برای یقه. نخرم زیر میندازم و شروع میکنم به کور کردن. 1 نخ باز شده، 1 من این نخ رو درست کنم، خب این 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. خب این 12 تا دونه رو من کور کردم به این شکل و بعد مدلم رو ادامه میدم. خب برای اینکه بافتمون به هم نخوره مدلمون باید نگاه بکنیم. ببینید این دونه وسط، پس این 3 تا رو با هم دیگه میگیرم و مدل رو میبافم به این شکل. و یک دونه از زیر و بعد دوباره مدل. خب این رج رو میبافم، رج رو هم میبافم و بعد بهتون میگم که این قسمت دفعه بعد باید چند تا کور کنید. خب من رج رو اینقدر بافتم. به این 2 تا دونه آخر که رسیدید دوستان، اینا رو نبافته وارد میل بکنید. این کار رو به خاطر این میکنم که این یقه من منظم‌تر در بیادش، چون الان این قسمت هم کور کردن داریم. خب الان پس یک مرتبه 12 تا کور کردیم، رج رو بافتیم، رسیدیم به رج زیر و اینجا الان باید 3 تا دونه کور بکنیم. ببینید اینو خب به این صورت کور بکنید. این یه دونه رو به این صورت کور بکنید و بعد دونه بعدی رو به این شکل. الان شد 2 تا و بعد اینم سومی. پس توی این قسمت 3 تا کور کردیم و بعد مدلمون رو ادامه میدیم.
ببینید الان یه دونه نخ اینجا دارم، بعد این دونه وسط هم اینجا هستش، همینجا هم میتونید مدل رو بندازید. ببینید این سه تا رو با هم دیگه به این شکل بگیرید، یه بار دیگه انجام بدم و بعد یه دونه نخ بندازید، دونه بعد رو از زیر و بعد این سه تا. خب این رج رو میبافیم طبق مدل. رج رو که رسیدیم به انتها که رسیدیم بهتون میگم چکار کنم. خب این رج رو من بافتم، رسیدم به این دوتا دونه آخر. این دوتا دونه آخر رو نبافته وارد میل میکنم و رج بعد مثل همون قبل این سری باید دوتا دونه کم بکنیم، پس یکی 12 تا، بعد 3 تا، بعد الان دوتا دونه باید کم بکنیم. این رو از زیر این در میارم به این شکل، این یه دونه و بعد یه دونه هم به این صورت دوتا یکی میکنم. خب این رو هم دوتا یکی کردم و بعد طبق مدل شروع میکنم به بافتن. این دونه وسط، پس این رو میندازم اینجا، از همین اول مدلم رو میزنم. شده به این شکل و بعد یه دونه زیر این سه تا رو میبافم، یه دونه زیر. من این رو تا انتها میبافم ببینم چند تا دونه مونده. زیر کلا باید 23 تا دونه بمونه برای سرشونه ها. اینو از زیر خب الان من اینو میشمارم ببینم چند تا دونه. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 تا. خب 24 تا دونه مونده، یعنی یه دونه دیگه باید کلا کم بکنیم. خب این یه دونه رو یه چند رجی ببافید و بعد از همین قسمت دوتا یکی بکنید، بعد دیگه کم کردن نداریم. این رو ادامه میدیم تا الان نگاه کنید این بافت رو. الان کلا 23 تا دونه مونده و 17 سانتی متر هستش. بعد از اینکه این رو هم باید 17 سانتی متر به این صورت ببافید، یعنی الان باید یه 5 سانتی متر دیگه مونده، یه 5 سانتی متر مونده ببافیم. فقط یه دونه باید کور بکنیم، اونم یه 2 سانت که بافتید اون یه دونه رو این قسمت کور بکنید و بعد دیگه کار دیگه ای نداره. دونه ها رو هم کور نمی کنیم، روی میل نگه میداریم چون که میخوام با قلاب سرشونه ها رو به هم وصل بکنم. ببین دوستان، برای قسمت پشت ما 86 تا دونه سر میندازیم. بعد 86 تا دونه که سر انداختیم توی این قسمت، خب قسمت پشت لباس هستش دیگه، جا دکمه و حاشیه و اینا هیچی نداره. کلا مدلمون رو شروع میکنیم، یک دونه اول رو نبافته وارد میل میکنیم و شروع میکنیم به مدل زدن. یعنی 3 تا رو با هم دیگه تبدیل میکنیم دوباره به 3 تا، یه دونه از زیر میبافیم و بعد مدلمون رو میزنیم. رج رو از رو میبافیم و رج سوم رو هم شروع میکنیم به جابجا کردن مدل ها.
اینجا کار خاصی نداره و دقیقا مثل قسمتی که برای تیکه های جلو رو بافتیم 5 سانتی متر که شد شروع میکنیم برای حلقه آستین. ابتدا 4 تا دونه کور میکنیم، این قسمت و این قسمت، 4 تا دونه این قسمت، 4 تا دونه این قسمت و بعد یه رج میبافیم، دوباره رج بعد یه دونه کور میکنیم، رج بعد رو میبافیم و یه دونه کور میکنیم، یعنی کلا 6 تا دونه این سمت و 6 تا دونه این سمت، یعنی دقیقا همون کارهایی که برای تکه جلو انجام دادیم این قسمت انجام میدیم و بعد میبافیم. وقتی که 10 سانتی متر شد، ببینید الان این قسمت تکه جلو هستش دیگه. خب این رو من میذارم روی این، دقیقا باید اندازه همین ببافیم. این قسمت رو اندازه گرفته بودیم تقریبا 10 سانتی متر بود، این قسمت رو هم بافتیم، قسمت پشت رو به این اندازه که رسیدیم الان باید اینجا گودی یقه رو درست بکنیم. ببینید اینجا تقسیم بندی داره دیگه. الان اینجا 30 تا دونه این قسمت هست، 30 تا دونه این قسمت و 14 تا دونه این قسمت هست، یعنی کلا 74 تا دونه روی میل مونده وقتی که این قسمت ها رو کور کردیم. خب اینجا 30 تا دونه رو من از طبق مدلم میبافم و این 14 تا دونه وسط رو باید کور بکنم. دونه اول رو در میارم و بعد دوباره مثل همین مدلم رو ادامه میدم. ببینید اینجا این قسمت رو من از ابتدا مدل رو نزدم، دوتا از زیر بافتم و بعد این سه تا رو با هم دیگه به این صورت مدلم رو زدم، یک دونه از زیر و بعد دوباره سه تا رو به این صورت بافتم. خب من این مدل رو میزنم تا برسم به این 14 تا دونه وسط. خب این قسمت مدل رو من بافتم و رسیدم به این قسمتی که باید کور بکنیم. این وسط 14 تا دونه گذاشته بودم. خب الان شروع میکنم به کور کردن این 14 تا دونه. به همین شکل ساده این رو کور میکنم. خب و این دونه آخر رو هم اینجا کور میکنم. الان دوباره اینجا 30 تا دونه دارم که این 30 تا دونه رو طبق مدل میبافم و اول این قسمت رو فعلا کار ندارم، این قسمت رو شروع میکنیم به بافتن و بهتون میگم که باید چه کار بکنید. خب اینجا نگاه بکنید، الان این دونه ای هستش که وسط اینجا. خب این سه تا با هم یه مدل میشن، این از زیر بافته میشه. خب اینجا رو باید من از زیر ببافم و بعد این رو هم باید از زیر ببافم. این سه تا رو با هم دیگه میگیرم و مدلم رو ادامه میدم. چون اینجاها کم کردن داره باید دقت بکنید که مدلتون درست در بیادش. خب این رو بعد الان اینجا از زیر میبافم، این سه تا رو با هم
به این صورت اینا از زیر میبافم. من مدلم رو میبافم، رج رو رو هم میبافم. این قسمت خب دقیقا مثل تکه های جلو باید کور کردن داشته باشیم. خب اینجا باید 3 تا دونه رج بعد کور بکنیم، بعد 2 تا دونه که بهتون میام و توضیح میدم. خب رج رو من بافتم، رسیدم به رج زیر. ببینید این یه دونه آخر رو من نبافته وارد میل کردم و الان این قسمت میام این رو کور میکنم. اینجا باید 3 تا دونه کور بکنیم. خب این رو به این شکل ببینید به این شکل کور میکنم. این یکی، این دوتا و اینم سومی. خب 3 تا رو کور کردم و بعد دوباره مدلم رو ادامه میدم. نگاه کنید اینجا دونه وسط این 3 تا پس با همه. این رو از زیر میبافم، این رو از زیر میبافم و این 3 تا رو با هم میگیرم و مدلم رو میبافم. به این شکل این مدل رو من میبافم، رج رو میبافم. دوباره باید اینجا کور بکنیم. خب رج رو من بافتم، دوباره رسیدم به رج زیر که اینجا باید 2 تا دونه کور بکنیم. این یه دونه آخر رو من نبافتم، به این صورت این رو 2 تا یکی رو به این صورت انجام میدم. این یک دونه، این 2 تا. خب این 2 تا رو هم انجام دادم. بعد الان مدلم رو دوباره نگاه میکنم. ببینید این دونه وسط این 3 تا با هم، پس این رو از زیر میبافم. اینجا مدلم رو میزنم به این صورت. یک دونه از زیر و بعد دوباره مدل. خب دیگه الان اینجا دیگه کور کردن نداریم. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 تا دونه هستش که باید مثل قسمت جلو تکه ها که برای سرشونه 23 تا بود الان فقط یک دونه کور کردن داره. اونم یه دو سانت که بافتید یک دونه دیگه از این قسمت کور بکنید و بعد دقیقاً به اندازه‌ای که برای تیکه های جلو رو بافتید 17 سانتی متر بود میبافیم و بعد دونه ها رو دیگه 23 تا که موند دیگه میذاریم روی میل باشه که با استفاده از قلاب سرشونه ها رو به هم دیگه وصل میکنیم. خب دوستان الان من قسمت پشت لباس رو به همون صورتی که براتون توضیح دادم کور کردن ها رو انجام دادم و 17 سانتی متر این سمت رو بافتم و اینجا هم ببینید یه دونه نخ من اضافه کردم و این قسمت رو هم دقیقا مثل همین قسمت و به اندازه همین قسمت بافتم. الان باید این قسمت ها دوخته بشه به قسمت ها و تکه های جلو و قسمت سرشونه رو میخوام با استفاده از قلاب اینا رو به هم دیگه وصل کنم. این تکه ها رو تکه جلو رو با قسمت پشت رو به صورت برعکس روی همدیگه قرار میدیم. ببینید این پشت کار هستش، اینم پشتش هستش. خب بعد الان نخهای ما این سمت هستش که یه دونش البته کافی هستش و بعد من این رو یکیش رو میچینم. بعد این رو به این صورت برمیگردونم و از همینجا با این نخ زیری شروع میکنم به کور کردن با قلاب. نخ الان اضافه هستش. با استفاده از یه قلاب ببینید اینو من اول سفت کنم. یک دونه از این میل، یک دونه از این میل و یک دونه از میل زیری رو با هم میگیریم و یکی میکنیم به این صورت. بعد این دوتا رو خارج میکنیم. این دونه‌ای که نخ داره رو من سفتش کنم اول. خب الان یه دونه
دونه روی قلاب داریم و بعد دوباره یک دونه از میل بالایی و یک دونه از میل پایینی رو با هم دیگه میگیرم و یک دونه از میل بالایی و یک دونه از میل پایینی رو با هم میگیرم و دوتا رو یکی میکنم در میارم و بعد این دونه رو از زیر دونه اول میکشم بیرون. به این صورت در میاد. این رو باید همینطور تکرار بکنیم تا دونه هامون به انتها برسه. یک دونه از میل بالایی و یک دونه از میل پایینی رو با هم میگیرم. به این صورت و در میارم. چون من الان روی میز اینجا دارم انجام میدم، خب یکم برام سخت میشه، چون باید هم حواسم به دوربین باشه. خب به همین ترتیب تا آخر این کار رو انجام میدیم. یک دونه از میل بالایی، یک دونه از میل پایینی رو با هم میگیریم، دوتا رو خارج میکنیم و این رو از این زیر دونه اول به این صورت در میارم. تا آخر این کار رو انجام میدیم و بافت رو کور میکنیم. قسمت سرشونه ها رو ببینید به این صورت من کور کردم. نخهای اضافی رو هم از بین این خط رد کردم و قیچی زدم. این سمت رو هم به همین صورت کور کردم. این قسمت ها رو دوختم، این قسمت و این قسمت، و الان کار ما به این شکل در اومده و الان باید دامن لباس رو ببافیم. ببینید این قسمتی که دکمه داره، جا دکمه داره، ببخشید، این قسمتی که جا دکمه داره قسمت رو قرار میگیره به این صورت. بعد الان باید از این قسمت ها ما دونه بگیریم که من میخوام همشو با هم دیگه دونه بگیرم. اگه شما راحت نیستید مثلا این مدلی که همه رو با هم ببافید بدون درز در میاد، البته میتونید مثلا از این قسمت تا این قسمت رو دونه بگیرید ببافید، بعد قسمت پشت رو دونه بگیرید ببافید، اما اینجاها رو باید بدوزید. اما اگر بخواید از همین قسمت شروع کنید به دونه گرفتن، میتونید با میل سیمی همه رو یک دفعه ببافید و دیگه این قسمت های بغل هم درز نمیخوره. ببینید برای قسمت جلو ما این قسمت 47 دونه داشتیم، این قسمت هم 47 دونه داشتیم، درسته؟ بعد ما 47 باید این قسمت دونه بگیریم، 47 این قسمت دونه بگیریم، بعد یه 6 دونه هم از این قسمت کشباف باید بگیریم تا 100 تا بشه، بعد 100 تا هم از قسمت پشت. ببینید این نخی که ابتدای کار هست این رو من نچیدم، میام با نخی که میخوام اضافه بکنم همینجا یه گره میزنم و استفاده میکنم. ببینید برای گره زدن به این صورت یک دور این رو اینطوری بپیچید، یک دور هم این رو بپیچید و بعد گره بزنید. ببینید به این صورت و بعد اضافه ها رو بچینید. اضافه ها رو بچینید، به این شکل در میاد. خب قسمتی که برای جا دکمه هست باید رو قرار بگیره. ببینید این رو میذارم روی این کشباف، خب بعد این نخم هم که گره زدم این رو اینطوری دور انگشتم میپیچم و این کشباف ها رو گفتم باید 6 دونه در بیاریم. ببینید از همین ابتدای کار به این صورت، ببینید یک دونه از این قسمت و یک دونه از همون قسمتی که نخ در اومده، یک دونه با قلاب میگیرم و در میارم به این صورت. این یک دونه، دوباره از دونه بعدی یک دونه از این، یک دونه از زیری قلابم رو میذارم در میارم، این دوتا دونه، دوباره از دونه بعد و از دونه زیر
این 3 تا، دوباره از دونه بعدی این 4 تا، از دونه بعد 5 تا و از دونه آخر هم یه دونه به این صورت در میارم. خب این 6 تا دونه، اینجا این 6 تا دونه رو میتونید توی میل بندازید به این صورت. کرده 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا 6 تا. خب این 6 تا رو به این صورت در آوردیم. بعد حالا بقیه دونه ها رو هم باید به همین صورت در بیارید. با استفاده از میلم میشه دونه در آورد. ببینید از همینجا میل رو وارد کنید به این صورت و یه دونه در بیارید. اینجا باید 47 تا دونه در بیارید به این صورت. ببینید اگر راحت نیستید با میل میتونید با استفاده از قلاب به این صورت دونه دونه در بیارید. به همین ترتیب دونه ها رو بگیرید. قسمت پشت رو 100 تا، قسمت جلو هم کلا باید 100 تا باشه. گفتم 6 تا برای این قسمت کشباف، 47 تا این سمت، 47 تا این سمت و بعد من این دونه ها رو میگیرم و بعد با هم شروع کنیم به بافت. خب دوستان ببینید من الان کلا دونه ها رو گرفتم توی میل سیمی به این صورت در اومد. حالا اگر شما دونه هاتون کمتر از اونی شد که من گفته بودم 100 تا، خب تو رج بعد به اون تعدادی که کم هستش شما دونه اضافه کنید. ببینید الان اینجا ابتدای رجمون هست. الان برای منم چند تا دونه کم شده. خب بعد الان دیگه میخوایم ساده بافی انجام بدیم. توی گرد بافی برای ساده بافی ببینید دیگه اینجا هم قسمت کش باف نمیخواد ببافیم، کلا دور تا دور دامن رو میخوایم ساده ببافیم. خب از همینجا که رج اول هست میتونید یه نشونه هم بذارید، شروع کنید به ساده بافتن. ببینید همه توی گرد بافی همیشه از زیر ببافید این رو ساده رو. 3 تا 4 تا 5 تا 6 تا. مثلا برای من این قسمت خب کلا یه چند تا دونه باید اضافه کنم. برای اضافه کردن دونه ببین مثلا هر 5 تا بستگی داره که چند تا دونه شما احتیاج دارید، اون رو تقسیم کنید. بعد همینطوری چند تا دونه که بافتید یه دونه اضافه کنید. برای اضافه کردنم به این صورت عمل کنید. نگاه کنید مثلا میخوام اینجا یه دونه اضافه بکنم، این رو یک بار ببافید به این صورت و یک بار هم از این سمت این رو ببافید. یه بار دیگه نشون میدم این دونم در رفت. ببینید مثلا میخوایم اینجا من دونه اضافه بکنیم، این رو یک دونه به شکل نرمال ببافید ولی خارج نکنید و بعد از این سمت هم یه دونه دیگه ببافید. اینجا یه دونه تبدیل شد به 2 تا دونه، پس یعنی یک دونه اینجا اضافه کردیم. خب به همین صورت دیگه کار خاصی دیگه نداره. شما به صورت گرد بافی این رو میبافید، یه 20-21 سانت که ببافیم کافی هستش. خب من قسمت ساده لباس رو اینقدر بافتم که براتون الان اندازه میگیرم. ببینید از قسمتی که ساده بافتم
تقریبا 20 سانتی متر شده. خب 20 سانتی متر که بافتم، الان میخوام انتهای دامن یه چند سانت که نه، یه چند رجی ببافم و یه خورده چین داشته باشه که برای اینکه این کار رو انجام بدیم. خب اینجا ابتدای رجمون بود دیگه دوستان، ببینید اینجا ابتدای رجمون بود. خب از ابتدای رج شروع میکنیم به بافتن به این صورت. ببینید اولین دونه رو من میبافم، این اولین دونه. خب بعد میام از این به بعد دونه اضافه بکنم. به چه صورت اضافه میکنم؟ یک دونه میبافم به این صورت و یه دونه دیگه از همون دونه از این سمتش میبافم. الان شد 2 تا دونه. خب بعد این 2 تا رو با دستم نگه میدارم. این دونه رو هم میلای کمکی هم میتونید استفاده کنید که دونه هاتون در نره. بعد این رو بندازید اینجا. این 2 تا دونه رو که اضافه کردید رو با میل بگیرید به این صورت و بعد این دونه رو ببینید، این دونه رو حالا از زیر ببافید. نخم باز شده. از زیر به این صورت ببافید این دونه رو. بعد دوباره دونه بعد رو دوباره زیاد میکنیم، یکی رو تبدیل به 2 تا میکنیم به این صورت. یه دونه میبافیم، یک دونه هم از این سمتش میبافیم. بعد دوباره این دونه اولی، ببینید این دونه ای که اول هست همینطور میادش جلوی این 2 تا دونه هایی که زیاد شده تا آخر این بافته میشه به این صورت. ببینید این دونه ای که اولین دونه‌مون بود میندازم روی این و این 2 تا رو میندازم اینجا و این دونه رو از زیر میبافم. دوباره دونم رو اضافه میکنم و بعد یه دونه دیگه اینطوری میبافم. دوباره این دونه رو میندازم روی این میل و این 2 تا دونه رو میندازم اینجا و این دونه رو دوباره از زیر میبافم. به این صورت که میبافیم ببینید یه حاشیه‌ای به ما میده. این حاشیه که اگر براتون این کار سخت هسته، شما 2 رج رکن ببافید کلن و بعد این کار رو انجام بدید، یعنی زیاد کردن و دونه رو انجام بدید. ولی خب این زیباتر میشه. دوباره به همین صورت تا انتها کار خاصی انجام نمیدیم، فقط همین کار رو باید انجام بدیم. ببینید دوباره دونه اضافه میکنم. خب این 2 تا دونه، اگه یه وقتی مثلا اینطوری راحت نیستید میتونید از این میلای کوچیک کمکی استفاده بکنید. این 2 تا دونه رو توی اون بندازید که یه وقتی در نره. خب بعد این دونه ای رو که تا انتها میخوایم ببافیم، این همون دونه اوله که همینطور داره میاد جلو. بعد دوباره این 2 تا رو میندازم داخل این میل و بعد این رو از زیر میبافم. این همون دونه اولی که همینطور داره جلو میادش. ببینید به این شکل در اومد. حالا من یه بار دیگه انجام میدم. این دونه رو یک بار از اینجا زیر میبافم، یک بارم از این سمت، یعنی یه دونه رو تبدیل کردم به 2 تا دونه و بعد این 2 تا رو در میارم. این دونه رو میندازم اینجا، این 2 تا رو توی این میل و بعد این رو از زیر میبافم. اینطوری که هم دونه هامون اضافه میشه و هم که یه حاشیه اینطوری بهمون میده. این رج رو به همین صورت ها برسم به ابتدای رج انجام میدم و بعد دیگه کار خاصی نداره، باید یه 5-6 رج ساده ببافیم.
خب دوستان، قسمتی که گفته بودم باید ساده ببافیم به این صورت من 5 رج بافتم و همینقدر کافی هستش و الان میخوام این رو کور بکنم. برای کور کردن بافت ساده به این صورت هستش که ببینید اینجا الان ابتدای رج هست، دونه اول رو ببافید از زیر و بعد دونه بعد رو نگاه بکنید، نخ باید زیر باشه. بعد اینجا اولین سوراخ نه دومین سوراخ میل رو ببرید داخل و این نخی که این قسمت هست، ببینید این قسمت، ببینید این رو به این صورت بکشید بیرون، روی میل بندازید و از این سمت دوتا یکی بکنید به این شکل و بعد این رو از زیر این دونه اول بکشید بیرون به این شکل. دوباره همین کار رو میکنیم. ببینید نخ باید زیر باشه، میل رو میبرم زیر، این دونه رو میگیرم میندازم روی میل، دوتا یکی میکنم و بعد این رو از زیر دونه قبلش بیرون میکشم که اگر این مدلی کور بکنیم و بافت ساده رو، هم که زیباتر هستش و هم که دیگه فر نمیخوره به سمت بالا. دوباره این کار رو به همین ترتیب انجام میدیم. ببینید این دونه رو، این نخ رو میگیرم از این سمت کور میکنم و بعد از زیر دونه قبلش میکشم بیرون. ببینید به این صورت در میاد. در واقع ببینید الان من پیچ دونمو که باز کنم بهتر میتونم نشون بدم که کدوم دونه رو میگیرم، کدوم نخ رو میگیرم. این نخ رو ببینید، بعد از زیر دونه قبل تا انتها به همین صورت هستش. بعد کور کردنمون این شکلی میشه. من چند تا دونه دیگه انجام میدم براتون. به این شکل در میاد. تا انتها به همین صورت کور میکنیم و دیگه این قسمت رو هم به انتها که رسیدیم کور میکنیم و بافتمون تموم میشه. خب دوستان، لباس ما به پایان رسید. قسمت انتهای لباس رو من به این صورت کور کردم و به این شکل در اومده. بعد اندازه ها رو الان بهتون میگم. ببینید از قسمت سرشونه تا انتهای کار تقریبا 38 سانتی متر شده و از قسمت اینجا زیر بغل پهنای لباس رو بخوام بگم 26.5 تقریبا شده. خب دوستان، امیدوارم که از این بافت لذت برده باشید، شما هم ببافید و لذت ببرید و اگر از این بافت خوشتون اومد عضو کانال بشید و نظری، انتقادی، پیشنهادی دارید در کامنت ها برام بنویسید و حتی اگر سوالی براتون پیش اومد برام بنویسید که با کمال میل جواب میدم. خب دوستان عزیز، تا هفته بعد که لباس دیگه ای رو براتون آماده میکنم همه شما رو به خدا میسپارم. امیدوارم که همیشه شاد و سلامت باشید. خدا نگهدار.